خداوند و مهربان. با عرض سلام و درود محضر همه شما بیننده‌های عزیز، خوش آمدین به گزارش ما از شهر باستانی هرات. سلیم مقیمی هستم در خدمت شما عزیزان و سپاسگزارم که همواره گزارش‌های ما را می‌بینیم و این گزارش‌ها به عشق شما عزیزایی که از وطن دورین و در وطن ما خیلی از ساعات نمی‌بینیم ساخته میشه و تهیه میشه و تقدیم میشه. امروز بر اساس تقاضای خیلی از شما خوبان آمدیم به تکیه میرزاخان که در گذر زالخان اگه اشتباه نکنم موقعیت داره در ساحه شهر قدیم و نایه دوم شهر باستانی هرات. یک منطقه بسیار پاک، تمیز و منظم که وقتی ما وارد شدم از اون نظافت و سلیقه‌ای که مردم این منطقه به خرج دادن واقعا لذت بردم و کیف کردم. شما خیابانا رو می‌بینیم، شما این بافت سنتی رو می‌بینیم که اینجا کار شده و در مجموع همه چیز خیلی خوبه. در خدمت جناب وکیل صاحب هستیم که وکیل گذر این منطقه هستن. با اینا ابتدا معرفی میشیم. سلام، وقت شما بخیر. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام خدمت شما جوانان عزیز که بازم قدم رنج نمیدیم به نای دوم شهر قدیم هرات باستان. سلامت باشیم. قربان شما وکیل صاحب، معرفی بکنین. نام احمد آقا صالحی، رئیس گذر دهم، یعنی گذری که فعلا ما شما استادیم که بیش از چندین گذره که گذرای کوچیک بوده به نام یک گذر فعلا گذر میاری ساخته شده، رئیس شورای همین گذر است. بسیار عالی. همین منطقه رو معرفی بکنیم، به نام چی یاد میکنن و چرا این تکیه به نام تکیه میرزاخان میگن؟ بازم عرض سلام خدمت شما که در آستانه 24 هوت هرات امروز شما به می شرایطی که همیشه مصروف کارهای هستین بازم به می قدم رنج کردیم، آمادین تشریف آوردیم. اینجا به نام تکیه میرزاخان، به نام از این شخصی که سابق اینجا بوده به نام میرزاخان بوده که می تکیه یک خانه بوده کو ساخته و وقت زمان و به نام تکیه ابوالفضل عباس فعلا این نامگذاری کردن که بیش از 10 خانه مدغم شده به این تکیه. سابق اگه بود جایگاه از خیلی خود بود و اینجا دالونا بود، یک مناطق خیلی کوچکی بود که اتفاقا خانه‌های اطراف از که مردمانی که به اینجا زندگی میکردن به خارج کشور رفتن، مهاجر شدن و همون مردم همون افتخاراتی که داشتن به خاطر همون چیزی که اونا میخواستن که بیشتر از این همین جایگاهی که اونا مثلا عبادتگاهی که هست رشد بدن، تونستن خانه‌های اطراف خود از اینا شخصا هم بودجی که داشتن و بودجی شخصی خوب واگذار شدن به تکیه که فعلا اگر داخل از این ببینین بیش از 10,000 نفر میتونه اینجا نمازگزار بیاید در قسمت زمانی که مراسم دارن، در وقت مراسم بزرگواران اینجا تشریف میارن. خیلی جای وسیع، جای خوب ساخته شده. سابق یک جای خیلی کوچکی بود، جای معمولی بود، چه اطراف از هم دالانا بود، حتی انتقال موتر و وسایل دیگه پا هیچ نبود که فعلا خودشون جدا از اسفالت شده و مناطق خیلی وسیع شده در این ساحه. یعنی در هرات فعلا اولین تکیه که می تکیه میرزاخان یاد میشه، یعنی تکیه است فعلا. بسیار عالی. یک چیزی که من در آغاز گزارشم گفتم و وقتی وارد این منطقه شدم خیلی خوشم آمد، تمیزی و پاکی این منطقه. چریت مردم منظمی داره اینجا؟ بازم به شما معلومه که هر کس در هر گوشه از این وطن اگه زندگی میکنه مو خانه هزونه و ما نظر به مو ابتکاراتی که خود منطقه و محیط و مردم ما دارن، ما اینجا یک شهرداری که ما نام شهرداری که خود شهرداری دولتی باشه نه، شهرداری خود منطقه رو داریم که یعنی خود مردم توسط خود همین خانه ها این فامیلا پول جمع میشه در هفته 30 افغانی به کسایی میدن که اونا باز فقیرترین به این منطقه هستن. به اونا گری خریده شده توسط همو گری همو نفر که تقریبا یا 7 8 10 نفر هم فامیل از اونه، همو پول از خانه جمع آوری میشه به آدم داده میشه که آدم جاروکشی میخونه میکنه و آشغال از این انتقال میده و طرف دولت انتقال نمیشه. توسط خود مردم همین شورا که ساخته شدن، همین ابتکارات کردن که همین کوچه‌ها به می حالت پاک و نظیف نگاه میدن. بسیار عالی. شهرداری منطقه توسط خود مردم. یک نکته که در تمام دنیا خیلی مهمه، مخصوصا در کشورهای در حال توسعه مثل افغانستان، ما دولت در هیچ جای دنیا به تنهایی نمیتونه که بیه کل شهر بسازه، زباله جمع بکنه، امنیت تامین بکنه و خیلی از مسئولیت ها دیگه. مردم باید دقیقاً همکار باشن با دولت، چون در محلی که زندگی میکنن ساحه‌ای هست که اونجا بود و باش دارن، همه روزه اونجا سر و کار دارن. بنابراین مثل داخل خانه که نمایم بامرو غلین ما یک چکه و چپشه، در واقع این مناطق هم باید حفظ بکنیم. صحبت ها رو ادامه میدیم. شما وکیل صاحب بریم داخل تکیه که ما با مردم هم بیشتر صحبت بکنم و با اونها هم کلام باشم، ببینیم که چی گفتنیا دارن مردم. شما کوچه رو میبینیم که چقدر تمیز و پاکه، واقعا خوشم آمد. میتونه یک الگوی خوبی باشه برای کل افغانستان و حتی هرات. نظمی که وجود داره، یک تک میبینیم کوچه، خیال میکنیم اینجی مراسم عید یا عروسی چیزیه که همیت تمیز یا یک مراسم ویژه‌ایه، همه اینجا توجه میکنم و متوجه
این مسئله و این موضوع هستن. کاکا جان سلام. مونده نباشین. خوبین؟ شما خوب، خیلیت خوب هستم. سلامت باشیم، زنده باشیم. نام شما چیه؟ نامم بشیر احمد طاهری. بسیار خوب. آقای طاهری چند سال میشه به این گذر زندگی میکنید؟ ما به می گذر شاد و مظفر به دنیا آمدم، خانه داشتیم. چون باز وقت انقلاب شد مهاجر شدیم رفتیم. چون مر وقت پدرم مادرم مر به این تکیه میورد. علمای بزرگ قرآن قدری بودن مثل به نام شیخ موسی حاجی آقای فرهیان سخنرانی میکردن روی برنامه. این تکیه انسان‌های شریفی داشت. تفکر، اندیشه، بینش، استعداد فکری به اینجی حاکم است که مردم به اینجی به وقت افتخار است وقت به درگاه ابوالفضل عباس میان پسر علی حضرت علی مرتضی. هر کس به حساب خودش میاد اینجی نظری نیازی داره چیزی برآورده میشه اینجی. منتها من خودم بچه این منطقه هستم. بسیار عالی. از بومیا و قدیمیا که خیلی به این منطقه معروف بودند که ممکن عده در قید حیات باشن عده نباشن، چند تا نام بگیریم؟ اینجی هستم یکی از این بلور باسکلساد میگفت حساب داماد عمه میشد به من کوچه میشیشت به حساب یک آقای سید یعقوب آقا میگم که بو کوچی پشت میشینه او هم به اون منطقه است که باز یک فرد دیگه است به نام میج حسین به داخل بریم باز خود اینا مصاحبه کنیم. میج حسینه حسین آقا اینا هم هستم. ما منتها یعنی ایتا گفتم میتونم ما کمال 40-50 سال سین دارم. من به این منطقه میام خانم فعلا به این جنی بیرون از شهره. درسته. با باسکل میام خودم باز کارمند هستم. روز میام سر کار خوب با شب میرم. خیلی خوب. تشکر کاکا جان. خداوند عمر طولانی بره شما. باشیم. سلامت باشیم. خب دیگه اینا کوچه هایی که هرچی پیشتر بریم داخل محله در واقع که زندگی محلی به اینجی و مردمان زندگی میکنن. بازم تاکید میکنم و واقعا زیبایه و نظافت و تمیزی. ما مطمئنم خیلی از جاها به این شکله. خب بیایم وکیل صاحب جلو شیم که خود شما بریم داخل تکیه میرزاخان و تکیه نشان بدیم که یک جای مقبولی ساختن و اینجا واقعا زحمت کشیدن. خود شما میریم داخل. خود خانوما اگه بشه صحبت کنیم میشم صحبت میکنم یا نه؟ خوبین مادر جان؟ بخیرین؟ سلام خوبین؟ خواهر بخیرین؟ صحبت میکنیم کوتاه. اسم شما چیه؟ مرزیه. مرزیه جان. از کجا هستین؟ از ولایت هرات از طرف اسلام قلعه. اسلام قلعه. اینجا اومدیم چرا؟ بله برای زیارت آمدیم. زیارت آمدیم. دعا کردین؟ بله برای چی دعا کردین؟ برای سلامتی خانواده و کلگی. بسیار خوب. آرزو شما به عنوان یک بانوی جوان چیه؟ آرزوی من اینه که به افغانستان ما صلح و آرامی بیاید و یک صلح سرتاسری و آرامش باشه و امی که بتونه دخترها و بچه ها درس خود ادامه بده. بسیار عالی. شما درس میخوانید؟ نه خیر. چرا؟ به خاطر مشکلات زندگی دیگه. آرزو خدا رو میخوام. بله چرا نه. اگر درس میخونیم در آینده چی رشته انتخاب میکنیم؟ خوش داشتم مثلا معلم شوم انجینر شوم یا یک رشته دیگه. هر کس یک آرزویی داره. خیلی خوب. آمدن در یک عبادتگاه و راز و نیاز کردن با خداوند بزرگ چقدر برای آدم آرامش میده؟ این که خیلی آرامش میده آدم فکر کردن نمیتونه. شما لذت بردیم تا چند لحظه که اینجا بودیم؟ بله چرا نه. انشالله که دعای شما قبول بشه و با آرزوها خوب برسه. بله سپاسگزارم. ممنون شما. سلامت. خب داخل خونه مسجد هم که بریم، خونه که سابق یک خونه خیلی خرد و کوچکی بود، فعلا وضعیتی بریم ببینیم که به چی حالت رسیده توسط خود مردم که اینجا بودم میره ساختن. بله. شما عرض کردیم ابتدای گزارش که اینجا یک سایه خوردی بود. بله. چندین خونه مردم پول دادن یا مت رایگان؟ فقط رایگان بدن دست تک. زمینه در اختیار زمینه بله. چون زمینایی که اینا بودن چندین خانواده فامیلایی که میراثی بوده نخواستن که مدیر ترک تقسیم کنن. فقط رو واگذار کردن به این مسجد و به این تکیه خانه که از او استفاده میکنن در مراسمایی که دارن، در خدمات قرآن که هست، در روزهای عاشورا، در روزهای عزاداری دارن. همین برنامه به این شکل ساختن دیگه. بسیار یک جای وسیع و جای کلان که فاتحخانه هم هست و در از این مجتمع فرهنگی خواهران استفاده میشه. زمانی که هر برنامه داشته باشن میتونن این تشه کتابخانه داره، اینجا فروشگاه داره داخل از که هر بخش از جدا جدا اینجا هیئت امنا داره. خدا تکیه که اگه باز ان شاء الله در آخر برنامه میریم به دفتر، اونجا دفتر هم ببینیم
یعنی به می شکل بساختن. این خانه‌های کلوخی خانه‌های قدیمی بود که یعنی به می حالت حال اینا رو جور کردن دیگه. بازم اون شکل سنتی و شکل قدیمی ساختن، اینو تغییرات دیگه ندادن، چون منطقه زمین به دست تکیه گذاشته شده و خانه هم که اطراف مال چندین خانه دیگه هم به این پشت هست که اینا هم مردمانی که به خارج بودن اینا از اونجی قوالای ری کردن که ما کن نمیاییم. انا میر به می تکیه و می زیارت رو وقت کردن که نیر بسازن برای جزء تکیه خانه شده که الان بیش از امکان داره صدها هزار نفره که امکان داره که اینجی بتونه در محافل و مجالس و ختمای قرآن که دارن اینجی جمع بشن در روزهای شورا، در روزایی که عزاداری داشته باشه همینجی جمع هستن دیگه. فرق نمیکنه، همه برادرها شیعه و سنی با هم دیگر با اتحاد هم دیگر به اتفاق هم دیگر این مراسمایی که دارن اینجا برگزار میکنن. بدون شک ای که هرات شهر همدلی و همدیگرپذیری در این شکی نیه و افغانستان کوچک که همه اقوام و همه مذاهب در کنار یکدیگر مانند برادر با هم زندگی میکنن، این بزرگترین افتخاره. به اندیشه یکدیگر همه احترام دارن و من واقعا از این موضوعی که در هرات بسیار خوشحالم. هرچند خیلی تلاش کردند که بیایم تفرقه های ایجاد کنن ولی موفق نشدن که همدلی و یک پارچگی که شاید خار چشم باشه ولی خیلی ها ایر بپاشونن که خوشبختانه موفق نشدن و نخواهند شد، به خاطر که این مردم با هم میشه گفت سالها رشته و بافته هم و ای که حتی خیشی کردن. بله بله همین حرفا هست. همیشه خانه به هر خانه که ببینیم یک برادر که یک پرسان کنه یک خانم تو اسکین میگه از اهل تشیع، یک برادر دیگه میگه خانم شما از کجا میگه اهل تسنن. این حرفا اصلا در هرات هیچ مطرح نیست فعلا. الحمدلله همین لطف خدای که همگی با هم دیگر در تمام محافل مجالسی که هستن با هم دیگر یک دست و یک پارچه و یک اتحاد و یک اتفاق بودن و هستن ان شاء الله. اول خدا بسیار عالی، تشکر. من با این برادر عزیزم که اینجا استادم اینا صحبت نمیکنن. خب بخشای بیایم که از تکیر برای شما نشان بدیم. خب قرآن شریفا اینجا هسته که تلاوت میکنن و دیگه تسبیح و مور و همه چیزی که مربوط میشه برای عبادت در اینجا موجوده و این ساختار از خیلی جالبه. گچگوری برای من خیلی جالبه که چقدر زیبا اینا گچگوری کردن با چی یک هنر خیلی خوبی و مطمئنم که خیلی رو عزیز زحمت کشیدن. بله بله. دیگه نه همینا هر چی که ابتکارات که میبینید توسط خود مردم شده، از طریق دولت هیچ کمکی نشده. بعد خود همین مردمان خیر میشینن جمع پولی که امکاناتی که دارن به دسترس تکیه قرار میدن و تکیه باز همو کارگر و بازیگر و مزدوری که هسته همون میخوان سر از اون اینجی هستن کسانی که واقعا شب روز تلاش میکنن تا همچو جایگاهی بساختن. ان شاء الله بخش برای خواهرای که اونجا بریم جای نصیبا به حساب عبادت و نمازی که میان بخش خواهرا جداد اینجا آماده شده. بسیار خوب. این قسمت هم که هست در مراسمایی که یعنی تعداد زیاد باشه اینجا آشپزخانه که میتونیم آشپزخانه هم ببینیم تعداد زیاده که یعنی بیش از صدها دیگ و امکانات و همه چیز که برای پخت پز غذای او هم اینجا هست. بیشتر برای وقتی که مثلا ماه مبارک رمضان یا مراسم عاشورای اینجا نظر و نذورات رو تهیه میکنن دیگه همه چیز اینجا. بله پس شما یک کمپلکس مجموعه کامل اینجا ساخته. همینجا بعضی دوستایی که نظر دارن گوسفند میارن، من اونجا یک جای هست که بیش از 10 گوسفند که میارم نظر میکنم اونجا مونده که باز اونجا خیرات خور میدم اونو کشته میشه و کشتارگاه این آشپزخانه که اینجا باز همین کسانی که خادم هم اینجا برای همین خادم کار میکنن و همین نان تهیه میشه. بیش از صدها هزار نفر میبینی شو از هر گوشه کنار برای اینا پاکت روان میشه به هر مسجدی که اون شو ما اینجا ختم قرآن شریف داره. همون تعداد دروازه واحده که فقط به خاطر مسائل امنیتی یک تلاشیگاه که ما داریم که تلاشی میشه. در غیر از آن اینجا میام نان خور میخورم و ان شاء الله برمیخزم میرم به خانه. بسیار عالی و خدا کنه که به هر جای کشور ما میتونه نظم ایجاد بشه. حالا در هر حوزه‌ای ای که مردمان محل آمدم و با کمک و همدلی که دوستایی که در خارج بودن همچین مجموعه ساختن من فکر میکنم خوبه، چون آدم در کنار شادی گاهی وقتا غم هم داره، گاهی وقتا همیشه نیاز به عبادت و نزدیکی با خداوند هم داره که یک مکان خوبی باشه بهتر. میتونیم هم داخل بشیم؟ نه کسی هست خاره. خب ما کار نداره دیگه اونا باشه راحت عبادت بکنن و به کار خود برسن. همین سمت که هست به حساب مدرسه به پشتمو
اونجا مدرسه ساخته شده که افتتاح شده. مدرسه از هم که چندین کلاس داره که کسانی که اینجا به حساب مکتب جا تنگ و منطقه مکتبای دولتی نیه، بیشتر منطقه مکتبای خصوصی رسالت که اینجا میتونه اولادای فقیر و بیچاره و بدبخت اونا مفت رایگان معلم حتری خودمی مدرسه که مثلا تکیه خانه که هست معاش از اینا پرداخت میشه و اینجا معلمی انمی اولاد از این مردم به مستوی طبقه که هست بسیار جای خوبی وسیع تدریس میشه. بسیار خوب. یک معرفی هم بکنیم همین ساحه چی بناها تاریخی به اینجا داریم که خیلی میتونه جذاب باشه و یا گردشگرای خارجی هم به اینجا میاین یا نه؟ گردشگرای خارجی نظر به وقت که خود شما میفهمید در کشوری که امنیتی وجود نباشه و امنیت نباشه و کس توریستی هم که میاد نتونه او را به درستی امنیت رو بگیره واقعا کم میان. سابق زیاد میامدن. در اینجا ما به نام زیارت شاهزاده مظفر داریم، دیگه زیارت ها داریم، حتی اینجا حوضای تاریخی داریم که زمانی که ما خیلی خود بینیم به وقت زمان از این حوض او میبردیم آب خوردن خور که به حساب همه حوض بوده که او از جوهای که مثلا بلاشهر بود از اینجا کانال بوده توسط کانال او میاد داخل از این حوضا. بعضی حوضا سقوا بود با خانم او میورد از این او هم ما استفاده میکنیم تا زمانی که با چاک کنده شد بعد از این با نلکشی شد. مسائل تاریخی اینجا زیارت‌های زیاد داخل از این محل داریم. ما به نام حوضی علی ازبک میگم اینجا یک جا دیگه است که اونجا هم یک زیارته. به اینجا هم مثلا ما زیارت‌ها داریم. چندین زیارت در سطح خود همین نیدو داریم که نیدو خیلی وسیعه. به شما یک جزء یک گذر از اونه که ما شما در یک گذر در پهلوی از خواجه عبدالله مصری داریم که اگر اونجا او ساحر هم وقت باشه بریم ببینیم که وقتگیره در هر کوچه این منطقه که داخل میشیم یک زیارت یک بزرگواری هستن که اونا در وقت زمانهای قدیم که بیش از چندین هزار سال جنگایی که بوده اونا اینجا اومدن شهید شدن دیگه می دفن شدن که این مردم هم که از اونا فعلا مونده از این حمایت کردن حفاظت کردن تونستن که اون جایگاه پس حفظ کنن و به شکل ابتدایی از بسازن. تشکر وکیل صاحب، تشکر که با ما همراه شدین و صحبت‌های همه جانبه‌ای داشته باشیم. در اخیر پیام خیلی کوتاهی هم میشه برای بیننده‌های عزیز ما داشته باشیم. خب بازم هر کس که صدای ما میشنوه ما امیدواریم که آنها هم متوجه هذی بشن در این مناطقی که فقیر نشینه و شهر قدیم همچون جایگاه داره، همچون مساجد داره، همچون زیارتگاه داره. امیدوارم که طریق از اینا هم بیشتر کمک بشه به این جاها که ما بتونیم بیشتر از این بسازیم، بیشتر از این مردم ما تشویق کنیم که همچون کسانی هستن اگر در خارج کشورم یا در داخل کشورم این نمیشه که ما تنها از فضای سبز و پارکایی که فعلا در اطراف هرات ساخته شده از اینا بازدید کنیم و اینا جایگاه هرات نگین خراسان شهر قدیم هرات همین جایگاهی که شما امروز تشریف آوردیم از این دیدن میکنم. ممنون شما، تشکر. با عزت باشیم. ممنون از شما و گزارش خود ختم میکنیم از تکیه میرزاخان در ناحیه دوم شهر هرات و این گزارش رو تقدیم میکنیم به خیلی از دوستای عزیزی که خواسته بودن ما اینجور معرفی بکنیم و قول خود عمل کردیم و آمدیم به اینجا. و یک توضیح بودم، خیلی از بیننده ها ما گاهی وقتا در کامنت ها میبینم ناراحت میشم که چرا گزارش که ما خواستیم تو کار نکردی. تمام گزارش هایی که و کامنت هایی که شما مینویسیم و جاهایی که درخواست میکنیم ما بریم اونجا معرفی بکنیم اینا رو من به لیست دارم. بر اساس لیست فقط شما کمکی صبر بکنیم، به ترتیب به خیر گزارش ها کار میشه و گزارش ما رو میتونیم مرتب دنبال بکنیم، پخش میشه و میتونیم که منطقی که مد نظر شما عزیزا بوده اونجا کار ببینیم. در پایان گزارش سابسکرایب بکنیم، لایک بکنیم، کامنت حتما بریم و بنویسیم تا اینکه با دلگرمی بیشتر بتونیم مثل همیشه برای شما کار بکنیم و از شما میخوایم که گزارش رو با دوستا و قوما و رفقا و هموطنا و همشهریا شریک بسازیم. وقت شما خوش، خدا نگهدار.